سلام، من نگینم، دانشجوی ویژوال آرت. این صفحه اینستاگرام منه. اگه دوست داشتید فالو کنید. توش راجب تقریبا همه چی حرف میزنین، ولی بیشتر چیزایی که مربوط به رشته‌مه و بعضی موقع هم ویدیوی آموزشی براتون میذارم. من تازگی توی دانشگاه کورس انیمیشن رو گذروندم و یه انیمیشن درست کردم برای فاینالم که 2.5 دقیقه است. توی اینستاگرام پرسیدم که از بچه‌ها که دوست دارید چجوری باشه، دوست دارید اینجا ریلز بذارم براتون یا اینکه یوتیوب ویدیو درست کنم براتون بذارم، که اکثرا گفتن که یوتیوب ویدیو درست کن برامون بذارین. به خاطر همین الان اینجا من برای درست کردن این انیمیشن 2.5 دقیقه‌ای از اپلیکیشن موهو استفاده کردم که همه چی 0 تا 100ش توی همین موهو انجام شد. ولی من کرکترامو توی ایلاستریتور کشم چون که برام کار با ایلاستریتور راحت تره. بعد فایلش رو SVG سیو کردم انداختم توی موهو. شما وگرنه توی موهو هم میتونید کرکتراتون بکشید، حتی توی فتوشاپ، و فایلتون فقط وکتور باشه. بعد از اینکه کرکترها رو توی موهو کشیدی تمام شد، میای چیکار میکنی؟ میای کرکترات رو استخون بند میکنی. یه استخون اصلی براش میذارید که یه استخون اصلی براش میذاری که با اون کرکتر رو تکون میدی. بعد استخونای فرعی که به استخونایی که میخوای پرنتش میکنی. بعد از اینکه استخون بندی کردی کرکترتو، میای هر استخون رو به قسمتی که میخوای بایند میکنی. مثلا استخون دستتو میای به آستین لباس کرکترت بایندش میکنی که با همدیگه تکون بخورن، یعنی استخون و آستین با همدیگه تکون بخورن. بعد از اینکه استخون بندی و بایند کردن تموم میشه، وقت اکشن هست. سخت‌ترین، به نظر من سخت‌ترین قسمت درست کردن یه انیمیشن. اکشن چیه؟ که اینه که کرکترت با توجه به اون تکون میخوره. مثلا اینکه میخواد کرکترت چشش بره سمت راست یا بره سمت چپ، تو اینا رو درست میکنی. بعد وقتی اکشن رو درست میکنی میزنی که مثلا تو ثانیه 15 دلم میخواد کرکترم چشش رو ببر سمت راست. اون فقط اکشن رو میزنی، یعنی لازم نیست هر دقیقه تو این کار رو انجام بدی. یه چیزی از قبل میسازی و هر ثانیه که میخوای درستش میکنی. مثلا اکشن تنفس کردن که کرکتر نفس بکشه، یا اینکه سرشو ببره بالا، یا اینکه سرشو ببره پایین، و اینو باید برای هر کرکتر جدا جدا درست کنیم. و در نهایت بعد از دیگه اکشن ها رو درست کردی، نوبت میرسه به انیمیشن سازی. خب این یه توضیح کلی راجع به انیمیشن سازی و اپلیکیشن موهو بود. اولین تجربه من بود و 2 هفته زمان منو گرفت. همین. اگر دوست داشتید که بیشتر راجع به رشتم و اپلیکیشن هایی که استفاده میکنم بدونید، به هم بگید. براتون ویدیو درست میکنم حتما. یادتون نره که نظرتون رو به هم بگید. بریم انیمیشن رو ببینیم. لایک و کامنت و سابسکرایب هم یادتون نره. مرسی. Once upon a time, on a sunny little dock by the sparkling sea, there lived a fisherman named Skinny. Armed with his oversized fishing rod and a bucket of worms, Skinny was ready for a day of big catches. But the ocean had some very different plans. Let's play him. What do you think happened to the Skinny in our story? I think I caught something cute. But the poor Skinny didn't know that he was being played by the crab. Wow, they are really good today. Let's try again. And Skinny in our story tried his luck again. But he had no idea what the creatures beneath the sea had in store for him. Oh, I think I got something big this time. Come on. The fisherman in our story, tired and hopeless, after failing to catch any fish so far, was thinking about his bad luck and misfortune, wondering why do these things always happen to me? Suddenly his boat started to move.
Surprised, he thought to himself, "What's happening?" Then he lowered his head and looked down. Oh my god! The fisherman in our story was unfortunately even unluckier than we thought. Not only did he fail to catch any fish, but the whale in our story caused both him and his boat to sink. And that was the sad fate of the fisherman in our tale. He got screwed.